دوره پادشاهی محمد رضا شاه را عصر طلایی یهودیان ایران می‌دانند. این شاید نخستین بار در تاریخ ایران است که رویکرد حاکمیت به اقوام و مذاهب به شاخصه‌های چند فرهنگ‌گرایی مدرن نزدیک می‌شود. در این رویکرد اقوام و باورمندان به ادیان مختلف بدون برتری بر یکدیگر شهروندانی در یک دولت ملت مدرن و عضوی از ملت ایران هستند. در هویت ملی سهیمند، با فرهنگ و زبان مشترک به هم مرتبطند و در پویایی و غنای آن نقش دارند. جامعه‌ای متکثر و متنوع که در عین یکپارچگی و اتحاد ملی تفاوت‌ها در آن به رسمیت شناخته می‌شود. پایبندی دولت پهلوی به سکولاریسم فضای مساعدی برای فعالیت‌های اجتماعی، اقتصادی و فرهنگی یهودیان و سایر جوامع مذهبی در ایران فراهم کرد و این توان بالقوه را در مسیر پیشرفت و توسعه ایران به فعل درآورد. ما می‌خواهیم در این کشور وضعی به وجود آوریم که هر فردی از افراد مملکت در هر مقام و در هر شرایطی احساس کند که در هر کار که می‌کند نوعی اشتراک در منافع کلی و عمومی جامعه دارد، زیرا اصولاً مملکت مال خود اوست. یهودیان در تحولات صنعتی و تجاری جامعه نقش آفرین شدند. صنایع مختلفی را در ایران پایه‌گذاری کردند و به تأسیس شرکت‌های بزرگ و بین‌المللی پرداختند. آنها همچنین در فعالیت‌های فرهنگی، اجتماعی، آموزشی، علمی و هنری در سطح ملی وارد شدند و در تدبیر امور شهر و جامعه نقش آفرینی کردند. از دهه 20 انتشار نشریه‌های یهودی رشد و گسترش یافت و ماهنامه راهنمای یهود، هفته‌نامه‌های عالم یهود، بنی آدم، نیسان، اسرائیل و چند مجموعه دیگر از سوی یهودیان منتشر شدند. در 2 دهه پایانی حکومت پهلوی دیگر خبر چندانی از نشریه‌های مختص به یهودیان نیست و نسلی از روزنامه‌نگاران یهودی وارد روزنامه‌ها و مجلات عمومی و تخصصی شدند و به برنامه‌سازی در رادیو و تلویزیون پرداختند. موسی برخیم، مشفق همدانی، شمایل انور، منوچهر امیدوار، نوری خرازی و هما سرشار از این جمله‌اند. تشکیل سازمان‌ها، نهادها و انجمن‌هایی که بر بهبود وضعیت یهودیان در حوزه‌های مختلف متمرکز بودند، در این زمان در جامعه یهود رو به گسترش نهاد. انجمن کلیمیان تهران به عنوان یکی از قدیمی‌ترین تشکل‌های این جامعه، کانون و هسته اصلی این فعالیت‌ها بود و نه فقط امور مربوط به جامعه یهودیان تهران که مسائل کلی یهودیان در ایران را مدیریت می‌کرد. ایجاد صندوق ملی برای تمرکز امور مالی جامعه، بنیانگذاری سازمان دانشجویان یهود ایران، سازمان خدمات اجتماعی جوانان، سازمان دوشیزگان و سازمان بانوان یهود، خانه سالمندان، کودکستان، باشگاه‌های فرهنگی و دیگر گروه‌های خدماتی، نیکوکاری و ورزشی از جمله اقداماتی بود که در جهت بهبود وضعیت داخلی یهودیان صورت گرفت و به افزایش خودباوری و مشارکت بیشتر اقشار مختلف جامعه در فعالیت‌های اجتماعی منجر شد. در این دوران برخی از سازمان‌های غیرانتفاعی جهانی نیز جامعه یهود ایران را یاری می‌دادند. سازمان امریکن جوینت در امور بهداشتی، درمانی، مشاوره و کمک‌های مالی در جامعه فعالیت داشت. سازمان ارت جهانی در رشته‌های فنی و حرفه‌ای به جوانان آموزش می‌داد
و مؤسسه اوتسر هتورا که به سرپرستی یک یهودی لهستانی به نام راب اسحاق میرلوی و حمایت مالی یهودیان ایران و چند یهودی آمریکایی ایجاد شد، در امر آموزش عبری در جامعه و ایجاد کلاس‌های درس عبری در تهران و شهرستان‌ها فعالیت داشت. شکوفایی جامعه یهودی در دوران محمد رضا شاه تنها به عرصه اقتصادی محدود نماند. زندگی آموزشی و علمی آنان نیز رونق گرفت. بنابر آمار رسمی، جمعیت یهودیان ایران در اوایل سال 1354 حدود 62,000 نفر بود که 42,000 نفر در تهران زندگی می‌کردند. این جمعیت یهودیان ایران را پس از آفریقای جنوبی به بزرگترین جامعه یهودی در آسیا و آفریقا تبدیل می‌کرد. این 62,000 نفر کمتر از 0.20% از جمعیت 35 میلیونی ایران را تشکیل می‌دادند. اما حضور یهودیان در عرصه اقتصادی، حوزه‌های حرفه‌ای و زندگی فرهنگی ایران به مراتب بیش از نسبت جمعیتی آنان بود. بنابر بررسی‌ها در این سال، حدود 80 استاد و مدرس یهودی، یعنی نزدیک به 2% از مجموع 4,000 استاد و مدرس کشور، در دانشگاه‌های ایران و دیگر مؤسسات آموزش عالی تدریس می‌کردند. حدود 600 پزشک یهودی 6% از مجموع 10,000 پزشک ایران را تشکیل می‌دادند. از میان 150,000 دانشجوی مؤسسات آموزش عالی، حدود 4,000 دانشجو، یعنی نزدیک به 3% یهودی بودند و شمار قابل توجهی از یهودیان ایرانی نیز در مدارس شبانه روزی و کالج‌های اروپا و آمریکا آموزش می‌دیدند که بسیاری از آنان برای خدمت به کشور باز می‌گشتند. من چون دانشجوی اول کنکور دانشگاه داروسازی بودم و دوره 5 ساله را هم شاگرد اول بودم، طبق قانون موجود در اون سالها با هزینه دولت به خارج نظام شدم. در امریکا در دانشگاه ویسکانسین، یکی از دانشگاه 10 دانشگاه بزرگ امریکا، در رشته داروسازی به خصوص هستش، ادامه تحصیل دادم. مدت 3 سال از بورس دولتی ایران استفاده می کردم و بعداً به علت قطع بورس تحصیلی از گرانت هایی که از National Institute of Health و American Cancer Society گرفتم، برای تکمیل پایان نامه خودم به مدت 5 سال ادامه دادم و موفق شدم که مستر و دکترا PhD خودم رو از دانشگاه ویسکانسین دریافت کنم و چون نسبت به دولت متعهد بودم و نسبت به ملت ایران که خزینه تحصیل من داده بود، به ایران بازگشتم و در ایران به کار اشتغال پیدا کردم. از میان چهره‌های ماندگار علمی یهودیان ایران میتوان به پروفسور شمائیل رهبر، کاشف هموگلوبین HbA1c، پروفسور ایرج لاله‌زاری، رئیس دانشکده داروسازی دانشگاه تهران و پروفسور ابراهیم برال از بنیانگذاران علوم آزمایشگاهی در ایران اشاره کرد. در دوران محمد رضا شاه، وضعیت اقتصادی یهودیان ایران به طور چشمگیری بهبود یافت. جامعه یهود ایران در فاصله یک نسل پیشرفت‌های قابل توجهی را تجربه کرد. پیشرفت‌هایی که تا حد زیادی مرهون فضای باز و آزادانه‌ای بود که پادشاهی پهلوی ایجاد کرد و به یهودیان و دیگر غیر مسلمانان امکان داد به طور کامل در رشد اقتصادی ایران مشارکت کنند. یهودیان ایران در اقتصاد نیز نقشی به مراتب فراتر از نسبت جمعیتی خود ایفا می‌کردند.
برخی وارد تجارت بین المللی شدند و کالاهای جدیدی چون لوازم برقی، داروها و دیگر اقلام اساسی را به بازار ایران معرفی کردند و شرکت‌های بزرگ صادرات ایجاد کردند. تمام شرکت‌هایی که تأسیس شد یهودی و مسلمان با هم شریک بودن، کارخانه‌های تولیدی شریک بودن. در بازار من اتحادیه داشتم، 14 سال مسئولش بودم، اتحادیه بنکداران پارچه. 1500 نفر، خیلی بیشتر، یهودی عضو اتحادیه ما بودن. یک مورد اختلاف پیش نیامد تو 14 سال ما بین اینا. رفتار کی بود؟ رفتار افرادی بودن که در داخل بازار مثل حبیب القانیان همتراز او فکر میکردن و این کار رو کردن و موفق شدن و در اجتماع ما نامبر وان نسبت به جمعیت 1/3 30 میلیون اون روز. دانشگاه قرق بود از هموطنان یهودی ما در استادای دانشگاه. دکترا به همین ترتیب، در صنعت، در تجارت، در واردات. فقط 400 نفر وارد کننده فقط پارچه داشتیم در ایران، یهودی. یعنی در تمام شؤون مملکت خوشبختانه با موفقیت 2 معاون سازمان برنامه یهودی بود. رئیس اعتبارات بانک مرکزی یهودی بود. 2 بانک رئیسش یهودی بود. بانک توسعه صنعتی که بانک بین المللی بود، آمریکا هم شریکش بود، قائم مقامش همین دکتر برابریان خودمون بود. بسیاری از یهودیان به چهره‌های برجسته‌ای در بانکداری، بیمه، نساجی، پلاستیک، کاغذ، داروسازی، تولید آلومینیوم، تولید و توزیع مشروبات الکلی، کشتیرانی، واردات ماشینالات صنعتی و تولید کاشی بدل شدند. برادران القانیان صنعت پلاستیک را به ایران آوردند و ساختمان‌های آلومینیوم و پلاسکو را ساختند. کارخانجات مرادریه 13 محصول مختلف را تولید می‌کردند. برادران نهایی نخستین شرکت کشتیرانی و حمل و نقل بین المللی و شرکت بیمه البرز را بنیان گذاشتند. یهودیان ایران در دهه 50 خورشیدی طبق برآوردها ثروتمندترین جامعه یهودی آسیا و آفریقا بودند. یهودیان ایران در دوران محمد رضا شاه در زندگی فرهنگی کشور نیز سهم مهمی داشتند. مرتضی معلم نویسنده یکی از نخستین فرهنگ‌های فارسی به فرانسه بود. سلیمان حیم فرهنگ نویس برجسته مجموعی از فرهنگ‌های 2 زبانه تدوین کرد که همچنان از منابع معتبر به شمار می‌آیند. موسیقیدانان یهودی از موسی خان و زرپنجه‌ها تا مرتضی خان نیداود و یونس دردشتی در حفظ و گسترش موسیقی ایرانی و منوچهر بیبیان با بنیانگذاری شرکت آپولون در تولید و توزیع موسیقی نقش فعال ایفا کردند. برخی از یهودیان مانند برادران رحیمزاده و زبولونی به عنوان تهیه کننده در صنعت سینمای ایران فعال بودند. مراد اریه نماینده یهودیان در مجلس شورای ملی از حامیان مهم لغتنامه دهخدا بود و طرح انتشار آن از سوی چاپخانه مجلس را ارائه داد. انتشارات بروخیم از نسل اول انتشاراتی ها در ایران نقش مهمی در انتشار آثار کلاسیک ایران و غرب ایفا کرد. در ورزش نیز چهره‌هایی مانند هوشنگ رحیمیان قهرمان بوکس و ژانت کهن‌صدق قهرمان 2 میدانی در ایران خوش درخشیدند. در دوران محمد رضا شاه یکی از مهمترین سرفصل‌های تاریخ یهودیان رقم خورد که در اکثر کشورهای منطقه تبعات جبران ناپذیری در پی داشت. همزمان با اعلام استقلال دولت اسرائیل موجی از یهودآزاری در منطقه در گرفت که منجر به خروج یهودیان از این کشورها شد.
اما در ایران با وجود آنکه یهودی بیزاری همچنان در لایه‌هایی در بستر جامعه جریان داشت، به دلیل اقتدار دولت در حمایت از شهروندان آزاری رخ نداد. شاه گرچه به شکل رسمی تشکیل اسرائیل را به رسمیت نشناخت، اما به ویژه در 2 دهه پایانی حکومتش مناسبات اقتصادی، سیاسی و امنیتی گسترده‌ای با اسرائیل برقرار کرد. بهبود وضعیت یهودیان در این سالها حتی به بازگشت تعدادی از یهودیانی که پیشتر به اسرائیل مهاجرت کرده بودند منجر شد. شاه با میر عزری، سفیر غیررسمی اسرائیل در ایران، رابطه خوبی داشت و نسبت به مهاجرت‌ها حساسیت چندانی نشان نمی‌داد. شاید به این دلیل که اکثر این مهاجران شامل گروه‌های کم برخوردار یهودی بودند و طبقه متوسط یهودی و افراد سرشناس و ثروتمند و صاحبان صنایع همچنان ماندن در ایران را ترجیح می‌دادند. رهبران سیاسی، اقتصادی و مذهبی یهودیان ایران در این سالها همراه با سایر جوامع مذهبی دیگر در مراسم و مناسبت‌های عمومی به کاخ پادشاه دعوت می‌شدند. هاخام یدیدیا شوفت، رهبر مذهبی یهودیان ایران در آن دوران، خاطره آخرین دیدار خود را با شاه چنین بیان کرده است: روز 4 آبان سال 1357 شمسی، روز تولد شاه، آخرین سالی که شاه می‌خواست برای همیشه از ایران برود، به حضور شاه رفتیم و صحبت‌هایی کردیم. من با منتهای جرأت از شاه تقاضا کردم که اجازه بدهد مطالبی بگویم. شاه گفت بگو. بنده از شاه تقاضا کردم که از رفتن به مسافرت خارج کشور منصرف شود. همه ایستاده بودند و متعجب شدند. مرا نگاه می‌کردند که چطور یک یهودی به خودش اجازه داده که به شاه نصیحت کند و بگوید مسافرت نرو. واقعا خیلی همه تعجب کرده بودند. شاه در پاسخ حقیر گفت باید بروم و جزء شاهانی خواهم بود که قبلا به مسافرت‌هایی مانند این سفر من رفتند. مسافرتی هم که من در پیش دارم در تاریخ ثبت خواهد شد. وقتی از دهان خودش شنیدم که دارد می رود، دیگر طاقت نیاوردم. به گریه افتادم. شاه و همه حاضران خیلی تحت تاثیر قرار گرفتند. سر دیوید آلیانس، صنعتگر بزرگ یهودی ایرانی نیز که دیدارهایی با شاه داشت، درباره او می نویسد: من همیشه شاه را به خاطر آنچه که او و پدرش برای ایران انجام دادند تحسین می کردم و به ویژه برای اقداماتشان برای یهودیان که آزادیشان را به دست آوردند و بسیاری از آنها مانند همه ایرانیان در دوران پهلوی پیشرفت کردند. تا جایی که خود شاهد بودم در این دوره یهودی ستیزی بسیار کم بود و یهودیان از نردبان ترقی بالا رفتند و به استاد دانشگاه، جراح، بانکدار، موسیقیدان، مهندس، تاجر و حتی سیاستمداران برجسته‌ای تبدیل شدند. حبیب لوی، تاریخ‌نگار مشهور یهودی، رضا شاه را با کوروش بزرگ و محمد رضا شاه را با داریوش بزرگ مقایسه می‌کند و از نقش بی‌بدیل دو شاه پهلوی در اعطای آزادی به یهودیان ایران ستایش می‌کند. شاه اعتماد بسیاری به یهودیان ایران داشت و یهودیان نیز همواره قدرشناس او بودند. در دوران او بود که یهودیان از انزوای تحمیلی تاریخی رها شدند و همچون دیگر ایرانیان قدم در راه ساختن ایران گذاشتند. اهمیت و برجستگی نقش محمد رضا شاه در پاسداری از آزادی تمامی شهروندان ایرانی تنها چند ماه پس از خروجش از کشور آشکارتر شد.
وقتی سونامی به راه افتاد و شد آنچه شد.